بیا یادت بدم چطوری بفهمی صدایی که از موتورت میاد از کدوم یکی از فولیاته. برای این کار نیاز داری به یه میله بلند. خب دستتو اینجوری میگیری به این حالت، مشت میکنی به میله، انگشتت باید اینجوری باشه. بعد این قسمت بوش رو میبینی، همینطور که از این تکنولوژی استفاده میکنیم، این هدسته به صورت الگایی از همین روش استفاده میکنیم. دستتو گرفتی که اینجوری باید بچسبونی به اینجای گوشت. خب حالا میذاری رو قطعه، تک به تک رو قطعه. ماشین رو روشن میکنی، میذاری رو دینا، میذاری اینجا. بیا از نزدیک بگیر، ببینی اینجای گوشت گذاشتی، قشنگ صداشو میشنوی، میبینی صدا داره یا نه. میای مثلا رو فولی واتر پمپ میذاری گوش میکنی، میای رو فولی هرزگرد میذاری روش گوش میکنی. اگه صدای اضافی تو هر بربرینگی باشه، کاملا به این روش میتونی تشخیص بدی از دینامت فولی هرزگردته یا از واتر پمپته. خیلی ممنون. دوستان ما رو فالو داشته باشین، ویدیوهام رو دنبال کنید، برای دوستاتون بفرستید که اگه جایی موندن از ویدیوهای آموزشی ما استفاده کنن. قربان شما، ممنون.